درود دوستان گلم، یاشار هستم. به چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو می‌بینید حال دلتون عالی باشه. خب همراهان و دوستداران چنل آرتیم یاش تریدر و ارتش آرتیم، با توجه به اینکه جمعه شب ما با هم دیگه لایو داشتیم و تحلیل کلی بازار رو داشتم و یه سری ارزها هم جامون، تصمیم گرفتم بعضی از ارزها رو اینجا من دوباره تحلیل بکنم. تو این ویدیو قصد دارم تمام ارزهایی که اخیراً ایردراپ شده، از داگز و میجر و رپ بیت کوین و همستر و کاتس و همه رو داخل یه ویدیو با هم دیگه تحلیل داشته باشیم. حتما آرتیم یاش تریدر چنل آرتیم منو داشته باشید که آپدیت ها رو من اونجا روزانه قرار خواهم داد که خیلی موقع وقت نمیشه خب ویدیو بسازم. حتما اون چنل رو داشته باشید، لینکش رو داخل توضیحات براتون قرار میدم، داخل کامنت ها هم براتون پین میکنم. اما بریم سراغ ارزهایی که قرار امروز با هم دیگه بررسی بکنیم. ما قرار بود تو 10 شب پشت سر هم ارزهای حوزه RWA و هوش مصنوعی رو معرفی بکنیم که بدون شک در سال 2026-27 حرفی برای گفتن دارند رو معرفی بکنیم. یکی دو سه تاشو معرفی کردیم، ان شاءالله تا از شب‌های آینده مجددا این ارزها رو من شروع میکنم به معرفی کردن. یکی دو تا مم کوین و شت کوین هم مد نظر دارم بررسی میکنم، ان شاءالله تو شب‌های آینده بررسی میکنم. پس سابسکرایب داشته باشید که این ارزها رو از دست ندید. زنگوله رو حتما روی آل بذارید که جزء اولین نفراتی باشید که مطلع بشید از معرفی ارزها. یه نکته هم اشاره بکنم، دوستانی که خب خیلی توی لایو اشاره داشتن که آقا ما چه ارزی بخریم چه ارزی نخریم، اینا ببینید دوستان به همین راحتی نمیشه گفت شما چه ارزی بخرید چه ارزی نخرید. مدیریت سرمایه خیلی مهمه، چه سرمایه‌ای دارید چه ارزهایی دارید، این تعادل توی سبدتون باعث رعایت بشه. من داخل چنل تلگرامم اعلام کردم با افتخار به صورت رایگان دوستانی که دوست دارن سبد بشینن سرمایه دارن داخل تلگرام به من پی ام بدن، آرتیم یاش تریدر 1، من در خدمتشون هستم. با توجه به سرمایه‌شون سبد مورد نظرشون رو براشون در واقع میچینم. خب بریم سراغ تحلیلمون. خب اولین ارزی که خیلی درخواست کننده داشت ارز داگز هستش که اخیراً اصلاحات عمیقی هم داشته. مارکت کپ 277 میلیون دلار، 28% کاهش حجم معاملات در 24 ساعت گذشته، تو یک روز گذشته نزدیک 3% افزایش قیمت داشته. اما بریم روی چارتش ببینیم که اوضاع از چه قرار هستش. بعد اینکه این ارز یک افت تقریبا 70% رو تجربه کرد، یک حرکت امیدوار کننده خیلی خیلی خوبی رو به خودش دید، یک تقریبا یه رشد 100% رو به خودش دید. اوکی، من تو تحلیل قبلی اگه یادتون باشه محدودهایی رو مشخص کردم. من یه باکس سبزی اینجا مشخص کردم، گفتم اگر اینجاها بود فکر میکنم قیمت، اگر اشتباه نکنم یه باکس اینجا مشخص کردم، یه خط سفید، حالا اونو من پاک کردم، خط سفیده سر جاشه. گفتم اگه خط سفیده بشکنه من اینگالف در نظرش میگیرم و احتمالا هایای بالاتری ببینیم که این اتفاق افتاد، اینگالف کرد و نقطه فیک اوتی و یک رشد 57% رو طبق محدوده‌ای که مشخص کرده بودم به خودش دید. اما محدوده‌ای که باید خیلی خب وقتی این اینگالف میشد ما یه پاز تا اینجا داشتیم، یعنی خط سفیدم براتون کشیدم محدوده 3095. اوکی، متاسفانه نتونست فقط این پاز رو در واقع پشت سر بذاره و درب خروجش رو که این در واقع این قلعه رو بخواد پشت سر بذاره نتونست این کارو بکنه و محدوده 9582 رو تا نزدیکیاش هم رفت و این اتفاق امیدوار کننده نبود. دوست داشتم که این محدوده رو در واقع بشکنه، حداقل خودتو یه صفر کم بکنه برگرده به محدوده 201. اوکی، اما متاسفانه نتونست این کارو بکنه و اومد این پاز رو که تشکیل داد دقیقاً اگر اینجا میشکست دوباره برمیگشت تا انتهای پاز، دوباره این اتفاق افتاد. این باکس سبز رنگ من قبلا کشیده بودم، گفتم اگه زیر این بخوره احتمالاً این پاز کانفرم میشه که شد، زیرشو زد. ببینید زیرشو زده. الان تنها کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که ببینید این گذشته که هیچی نداره که اصلا ما بفهمیم چه خبره، این زیر داره چیکار میکنه و اینا. تنها چیزی که ما اینجا باید بهش توجه بکنیم کفسازی‌های معتبریه که من همیشه بهش فکر میکنم. اول اینکه این پاز و تغییر در واقع اسکیل و تغییر فرکتالی که اینجا اتفاق افتاده در صورتی میتونه برای من
امیدوار کننده باشه که چند تا اتفاق اینجا بیفته. بذار من اینو پاک کنم با همدیگه یه بار بررسی کنیم. ببینید بیاد اینجا یه بار دیگه این نیاد زیرش ها، یعنی زیر این محدوده 3046 نیاد، بیاد اینجا یه بار دیگه چک بکنه اینجا رو، یعنی تست بکنه اینجا رو، اینجا یه دهانه تشکیل بده بره بالا. این امیدوار کننده خواهد بود، یعنی قیمت خودش رو به بالای 59 برسونه. اوکی 30 رو من اعلام نمی کنم. یا چیکار بکنه؟ بیاد اینو بشکونه، یه بار اینو بشکونه بره بالا، یه بار دیگه زیرش رو بزنه، یعنی یه حالت مینور، توی RTM بهش میگه مینور ماژور بزنه و بالای اون نقطه‌ای که شروع کرده اومده مینور ماژور قرار بگیره، یعنی یک نقدینگی اینجا هانت بکنه. ما هانت نقدینگی اینجا داشته باشیم. دوستانی که با اصطلاحات RTM آشنا نیستن، پلیلیست RTM یعنی پرایس اکشن پیشرفته RTM داخل توضیحات همه ویدیوها هست، میتونید استفاده بکنید. اینقدرم دنبال دور خریدن نباشید و پول مفت به این دور فروشان ندید، جیبشون هم الکی پر نکنید خواهشاً. یه سری مطالب بی ارزش رو به شما میدن که نهایتاً هیچ اتفاقی جز اینکه جیبتون خالی بشه، دو مرحله جیبتون خالی میشه. یکی سر خرید اون دوره است، یکی هم پولایی که سر تریدها و معاملاتی که میکنید. تازه 3 مرحله سوم که اخیراً مد شده، یه چنل سیگنال هم بهتون میدن، سر اون سیگنال ها هم قشنگ پولتون رو خالی میکنن. اخیراً که دیگه الان کلاهبرداری جدیدی اومده، حواستون باشه. کلاهبرداری جدید به این صورته که میان با بروکرها صحبت میکنن، یه سری لایو تریدها میذارن، بالاخره یه استیتمنتی اینجوری جعلی به شما میدن، از اون ور میگن بیا تو لایو ترید ها شرکت بکن. تو یوتیوب هم خیلی، توی اینستاگرام هم خیلی مود شده، بیا تو این بروکر ثبت نام بکن با رفرال ما، تو لایو تریدای ما باش. خودشون دمو ترید میکنن، شما رو وادار میکنن که تون در واقع بروکر ثبت نام بکنید. دوستان بروکرها دیتا پرووایدرن، اصلا خوششون نمیاد شما ترید درست بزنید. نهایت سعیشون رو میکنن که شما چی؟ بیاید در جهتی ترید بکنید که اونا سود بکنن. بنابراین گول این داستانا رو نخورید، نه دنبال سیگنال باشید، نه دنبال این باشید که از کسی در واقع سیگنال بگیرید. اینا همه کلاهبرداریه. خواهشاً رو پا خودتون باشید. وقتی آموزش وجود داره با بهترین کیفیت و داخل همین چنل هم برای شما قرار دادم و بچه‌ها نتایج خیلی خوبی هم که من نتایجشون رو همشون داخل این اینستاگرام و تلگرام دارم براتون قرار میدم، استفاده بکنید. الکی دنبال سیگنال نرید. به خدا همه این چنل‌های سیگنال، من حتی با یکیشون که صحبت می‌کردم به صورت ناشناس، اصلا طرف تریدر نبود، سیگنال رو از چنل های خارجی کپی میکرد میزد توش، میگفت من از اینجا درآمد خیلی خوبی دارم، اصلا از چارتم هیچ نمیفهمم. پس دوستان دنبال چنل های سیگنال نباشید، پولتون رو فقط هدر میدید، هیچ چیزی جز این برای شما نخواهد داشت. پس ما اینجا بایستی یک هانت نقدینگی داشته باشیم. اوکی، هانت نقدینگی داشته باشیم، یا گفتم قیمت بیاد این پایین، اینجا یه دهانه تشکیل بده، اون موقع ما میتونیم امیدوار باشیم. حالا این حالت تحلیل تکنیکالی، حالا اگر بخوایم از نظر عددی در نظر بگیریم، یکی اینکه قیمت بالای 59.22 قرار بگیره که اونجا باز میشه تا محدوده 79 و اگر 79 بشکند ما میتونیم امیدوار باشیم به محدوده 201 و نهایتا 201 میتونه نقطه عطف این چارت باشه. بشکنه قیمت فلیپ میشه، دقیقاً فلیپ میشه 11784 و قیمت میتونه به طرف تارگت های بالاتر حرکت بکنه. پس این به این صورتی که چه اتفاقی تو میجر قرار بیفته. اگر ایردراپ گرفتید که فعلا باید منتظر باشید. اگر خرید زدید سعی کنید میانگین کم کنید. الان محدودهای خیلی خوبی هست اینجاها برای میانگین کم کردن. البته منتظر باشید توی چند روز اخیر ببینیم بیت کوین چیکار داره میکنه، چون رفته تو فاز اصلاح، احتمال داره تا 80-85 هم بیاد. ببینید زیر این خط سبز رو میزنه یا نه. نکته‌ای که وجود داره اون مینور ماژوری که من به شما گفتم حتی اینجا هم ممکنه اتفاق بیفته، یعنی اینو بزنه یه بار دیگه بره بالا بیاد زیرش بعد بره بالا. این اتفاق میتونه اتفاق خوشگلی باشه، یعنی در واقع اون شروع تصمیم گیری برای مینور ماژور شدن اگه اینگالف بشه میشه دروازه‌ای بهش رو باز دونست و اگر بخوایم براش
دوباره بیاد اینجا مینور ماژوری انجام ندهد، احتمالاً تا محدوده 303 هم احتمال ریزش هست. اگه قیمت اومد اینجاها و دیدید داره با شدت میاد پایین و هیچ حرکتی اینجاها نمیکنه و استاپی نداره، کفسازی نداره، بشکنه با مومنتوم، احتمالاً تا محدوده 333 هم احتمالش خیلی زیاد هست، میتونید بفروشید اینجاها و پایینتر بخرید. اما بریم ارز بعدی. ارز میجر هست، رتبه 672، مارکت کپ 49 میلیون دلار، 23% کاهش حجم معاملات. خب با توجه به اصلاح اخیر بیت کوین که تو همه ارزها تاثیر گذاشته، 100% تو این ارزها که مارکت کپ پایینتری دارن و کلا هنوز اون هیستوری خودشون رو ندارن، با کوچکترین خرید و فروش قیمت ها جابجا میشن. و بریم ببینیم که میجر تو چه وضعیتی هستش و چه اتفاقی داره براش میفته. خب قیمت اینجا بود، ما گفتیم نخرید دیگه، نخریدیم، بذار 70% چون تازه رو چیز کرده خیلی روش حساب نکنیم، این باید 70-80% بیاد پایین، تقریبا نزدیک 60-70% اومد پایین دیگه. توی تحلیل قبلی من تو لایو هم اینو تحلیل کردم، فکر کنم قیمت اشتباه نکنم اینجا بود، اینو من تو لایو کشیدم، اینجا بود. چیزی که من اعلام کردم 2 تا خط زرد اینجا کشیدم، گفتم هر کدوم بشکنه جهت حرکت خواهد بود. البته سقف 92 سنت خیلی کلیدی بود، گفتم بالاش قرار بگیره قیمت به راحتی به طرف بالا حرکت خواهد کرد که این اتفاق نیفتاد و حتی قیمت زرد پایین رو شکست. شما همینجا میتونید اصلا بفروشید. گفتم اگه این بشکنه میاد اینجا، اومد که اینجا هم بشکنه میاد اینجا. دقیقاً ببینید واکنش‌ها رو ببینید، دقیقاً تو همون محدودهایی که من مد نظرم بود و پازها رو پیش بینی کردم، اتفاقا همون محدودها اتفاق افتاده. اینجا من حرکت های قشنگ میبینم اینجا، یعنی من دارم میبینم که اون کفسازی مورد نظر من اینجا داره اتفاق میفته. امیدوارم قیمت نیاد زیر این اوردر فلوی که اینجا قرار گرفته، چون اگر این اتفاق بیفته، مخصوصا اگه قیمت بیاد زیر محدوده 52 سنت دوستان، دیگه این احتمالاً حتی میتونه تا 42 سنت هم قیمت بیاد پایین. پس این میتونه نقطه خطر شما باشه، زنگ خطر شما باشه، این بشکنه تا پایین میاد. اینجاها میتونید اگر خیلی تو ضرر نیستید بفروشید، چون بیت کوین توی فاز اصلاحی است و محدوده خیلی خطرناکی قرار گرفته. ما چه موقعی میتونیم این ارز رو خیلی امیدوار بشیم بهش؟ خیلی میتونیم امیدوار بشیم. 2 محدوده خیلی مهمن. یکی همین من اینجا کشیدم، محدوده 69 سنت هست که خیلی مهمه، اگه بشکنه تا 77 ما امکانو حرکت داریم، پاز داریم. این محدودهای بین این باکس ها پاز هست، یعنی محدودهایی که قیمت به راحتی حرکت میکنه. 77 رو رد بکنیم تا 92 میریم و اگه 92 رو بشکنیم تا $1 میتونیم حرکت داشته باشیم و اگه $1 رو بشکنیم تا 1.4 دلار، یعنی $1.5 تقریبا میتونیم حرکت بکنیم. این محدودهایی است که من از داخل میجر میتونم در بیارم و از همین الان نمیتونم قیمت بگم که قیمت میتونه بره تو $1. دوستان کلا خیلی از دوستان تحلیل تکنیکال رو با پیشگویی اشتباه گرفتن. یعنی ما تو تحلیل تکنیکال پیشگویی نداریم، هر کس پیشگویی بکنه اصلا اشتباهه و اصلا دقیقاً بهتون بگم شانسه. یعنی یه حرفی رو میزنه که اگر اتفاق افتاد بگه من گفتم. ما تو تحلیل تکنیکال چیزی به نام پیش بینی نداریم. تو روش RTM با پازها سر کار داریم. این در واقع دقیق ترین روشی که من توی 15-16 سال تجربه کردم و وین ریت بسیار خوبی ازش گرفتم. پاز و مقیاسه، چیزیه که توی چارت به ما میتونه گام‌های حرکتی رو بر اساس پاز به دست بیاریم. اوکی، اینگالف و فیکوت های واقعی و ولید رو به دست بیاریم و بر اساس اون جهت بازار رو تشخیص بدیم و هر کدوم از این پازها درب ورود و خروجی دارن و بر اساس رد شدن این درب ها و در واقع درب های ورودی و خروجی میتونیم جهت حرکت رو تشخیص بدیم. که انشالله منتظر کتاب باشید، قراره که همه اینا رو من در واقع در حال نوشتن کتاب هستم، بیش از 6 جلد در حال نگارش هست، به زودی منتشر خواهد شد، بتونید اونها رو تهیه بکنید و استفاده بکنید. هرچند که من مقدماتش رو به صورت ویدیو داخل توضیحات همین ویدیو براتون قرار دادم. تا همه ویدیو هست، بیش از فکر کنم 50 تا ویدیو هست، اونا رو میتونید فعلا استفاده بکنید که خیلی خیلی براتون مفید خواهد بود که بعد اون کتاب هم منتشر خواهد شد که این میتونه مکمل اون باشه. اما بریم ارز بعدی. رپ بیت کوین رتبه 826، مارکت کپ 31 میلیون دلار. کلا همه این ارزها مارکت کپ های خیلی پایینی دارن و با خرید و فروش های خیلی کوچیک میتونن قیمتشون جابجا بشه. میگم بازار وقتی اصلاح بره تو فاز اصلاحی، این ارزها خیلی
افت بیشتری خواهند کرد چون مارکت کپ خیلی پایینی دارن. اما بریم ببینیم که رب بیت کوین چه اتفاقی براش افتاده. بر اساس آخرین تحلیلی که من قرار دادم قیمت فکر میکنم اشتباه نکنم فکر کنم اینجاها بود قیمت اینجا قیمت و من اینجا یه باکسی کشیده بودم گفتم اگه زیرش بشکنه این دوتا باکس میتونن تارگت های قیمتی باشن و اگر این بشکنه بیاد اینجا و اگر این بشکنه دیگه تا ته میاد دیگه چون زیرش دیگه هیچی نیست یه پاس فقط اینجا داریم که تا تهش اومده یعنی تا اونجایی که میتونسته اصلاح داده تا اونجایی که میتونسته اصلاحشو داده. شما همینجا که شکست دروازه زیرش باطلاق من اونجا اعلام کردن این زیر باطلاق دیگه میتونید بفروشید. خب چی کار بکنیم حالا؟ اونایی که رب بیت کوین رو ایردراپ گرفتن چاره جز صبر ندارن. این از این. اونایی که خریدن و خیلی تو ضررن چاره باز جز صبر ندارن و اگر سرمایه دارن اینجاها میتونن اینجا مدودهای بدی نیست میتونن یک میانگینی کم بکنن. حالا طریقش رو به شما میگم میانگین اینجا کم بکنن. اونایی که اصلا ندارن میخوان خرید بکنن اول اینکه از رب بیت کوین ارز بهتر خیلی بیشتر هست اما اگر اعتقاد دارید بهش براش میخواین بخرید الان موقعیت خوبی برای خریدش نیست. اولا بیت کوین تو اصلاح دوم اینکه محدوده ها باید رد بشه دروازه ها باید بشکنه در باغ بهشت باید بشکنه تا به اصطلاح من از در باغ بهشت و از در باغ سبز گرفتم الهام گرفتم ازش و توی چارت دارم ازش استفاده میکنم اما باز من اینو پاک بکنم. خب اینجا ما چطوری عمل بکنیم؟ ببینید دوستان قیمت اگر اومد اینجا زیر این خط رو نزد دوستان یه از 5 تا 0 داره من صفراشو دیگه نمیگم دیگه اگه قیمت اومد تا محدوده 3 خب زیرشو نزد اومد تا اینجا تا نزدیکیاش حالا توی در واقع RTM بهش میگیم MPL واکنش داد اومد بالا خودشو تونست بالای این سطح قرار بده یعنی 5 اینجا یه دونه دهانه تشکیل بده میتونه امیدوار کننده باشه مخصوصا اگر خودشو بالای 64 قرار بده این اینگالف حساب میشه و پاس تا محدوده 1-0 کم کردن بازه اوکی تا 4-0-1 پاس بازه. این یه دونه حالت شما میتونید ورود بکنید. حالت دوم مینور ماژور شدنه. مینور ماژور شدن یعنی چی؟ یعنی بیاد حتی زیر اینم بزنه بعد چیکار بکنه بره این در واقع نقطه شروع زدن این کف رو یه بار بشکونه اوکی بعد بیاد چیکار بکنه یه بار دیگه هم زیر اینو بزنه بعد اون وقت من اینو یه ذره بکشم پایین بعد اون وقت اون نقطه‌ای که تصمیم گرفته برای مینور ماژور شدن رو بشکنه یعنی این اتفاق بیفته یعنی بالای این محدوده قرار بگیره اون موقع ما میتونیم یک کفسازی درست داشته باشیم در واقع یه جورای شبه سیکرت سیگنال هم بهش میشه گفت که ما یک سیگنال چرخش داشته باشیم یه سیگنال چرخش در واقع درست درمون یعنی یه بار بیاد کفو بزنه بعد اینکه کفو زد نقطه تصمیم گیری زدن کف رو یه بار دیگه بزنه یعنی اینجوری بشه لو های لویر لو هایر های دوباره کلش رو یه بار دیگه بشکنه و ایگنور کنه اون وقت اونجایی که تصمیم گرفته کلش رو بزنه رو یه بار بزنه این خودش هم یک نوع هانت نقدینگیه یک نوع سیگنال چرخش هم هست میتونه اینجا این ساختار رو داشته باشیم. اگر بخوایم عددی در نظر بگیریم مثلا ساختاری بخوایم عمل نکنیم این سقف مهمه قیمتش کجاست 51 قیمت بالای این قرار بگیره یا حتی قبل اینکه بالای این قرار بگیره بیاد یه دونه همون چیزی گفتن MPL تست بکنه اینو بشکنه و بره بالا اوکی. حالا اگه اینا رو بشکنه و پاز به پازه به این معنی نیست که این بشکنه یهو بره تا بالا نه چارت اینجوری نیست دوستان تا یه کندل سبز میبینید اینجوری نیست این داستانایی که ولشون کنید اون داستانای کلاسیکی رو ول کنید شما فقط قیمت بین پازها و اسکیل ها حرکت میکنه بین محدودهای هم مقیاس تقریبا الان محدوده 64 و 4012 هم مقیاسن و 4012 تقریبا تا محدوده 22 میتونه حرکت بکنه اینو بشکنه بعد اینو بشکنه و اگه اینو بشکنه میشه قیمت رو فلیپ دونست تا میتونه تا محدوده 406 هم بره حتی ولی این محدودهایی که الان قرار گرفته محدودهای خیلی خوبی هست برای میانگین کم کردن. حالا اون ساختارهایی که گفتم و اگه دیدید میتونید خیلی راحت
خریدتون رو انجام بدید. اما بریم ارز بعدی. ارز خب دوست داشتنی چه ارز کنم؟ همستر، رتبه 327، مارکت کپ 193 میلیون دلار، 10% کاهش حجم معاملات، 3% یا تقریبا 4% افزایش قیمت تو 24 ساعت گذشته نسبت به سقف قیمتی، 69% کاهش قیمت داشته. اما بریم چارتش ببینیم که وضعیتی که داره به چه صورت هستش. بعد اینکه ما سقف تقریبا 1.5 سنت رو ما ثبت کردیم، یک اصلاح خوبی رو ازش دیدیم و مثل همیشه اون اصلاح 70-80% که من مد نظرمه اینجا اتفاق افتاد و تقریبا نزدیک 80% اصلاح داد و این حرکتش امیدوار کننده بود. من قبل این حرکت اینجا من گفتم زیر این خط سفید بیاد نزول رو داریم که این اتفاق افتاد. ما اینجا یه چندین تقریبا میشه گفت یه حالت فشردگی اتفاق افتاد، نه اون فشردگی که انتقال سفارش توش وجود داشته باشه، اما تقریبا میشد تقریبا این سقف اگر رد میشد محدوده مثلا 202 امیدوار کننده بود برای ما. این سقفه به نظر من میتونست بالاترم بره، حداقل تا اینجا بره، ولی این سقفه برای من امیدوار کننده است. البته این پشت هیچی نداره دوستان که با قاطعیت به شما بگم این گالفه، ولی چون نتونسته هنوز این کفه بزنه، چون تا میلیمتریش هم اومده اما نتونسته بزنه. ببینید دوستان هنوز نزده، میشه امیدوار بود به این گالف بودن، چون یه پاز کوچیکی رو درشو باز کرده. اما ما چیکار کنیم؟ چطوری میتونیم اینجا عمل بکنیم؟ اول اینکه این باکس رو من اینجا کشیده بودم دیگه، دنبال چید؟ من این باکس کشیده بودم، گفتم اگه زیر این بیاد دیگه داداش قیمت تا این پایینا میاد، بازه اینجا چیزی نداره، هیچ پازی وجود نداره. اوکی، کفش چند بود؟ معدود 204 بود دیگه، شکست این گالف، بازگشت اومد پایین. اوکی، اومد پایین. اما محدوده‌ای که اینجا هم میتونیم مثل همون حرکتایی که گفتم هم مینور ماژور ببینیم، هم واکنش مجدد این محدوده رو با هم دیگه داشته باشیم و قیمت بیاد یه بار دیگه MPL تست بکنه، بیاد بالای این محدوده قرار بگیره. محدوده چقدره؟ 2032. اینجا یه تاییدیه بده. تاییدیه یعنی چی دوستان؟ اینجا ما تاییدیه کندل بندل نداریم، این روش کلاسیک نیست، این روش پیشرفته است. اینجا ما با دهانه تشکیل بشه، یک رالی بیس رالی کانفرم بشه، تشکیل بشه. رالی بیس رالی نمیدونی چیه؟ پلیلیست پرایس اکشن پیشرفته RTM داخل همه ویدیوها من داخل توضیحات لینکش هست، میتونید مراجعه بکنید اونجا به صورت کاملا رایگان اینا رو یاد بگیرید. دوستان توی که تریدر هم نیستی اما توی بازار مالی هستی و میخوای چارت رو بلد باشی، بدونی کجا بخری بفروشی، حداقل میتونه خیلی دیدگاهی تو باز بکنه. البته منتظر کتاباش هم باشید که به زودی منتشر خواهد شد. من در واقع اعلام میکنم تو کانال تلگرامم RTM یاش تریدر، حتما باشید که اونجا من اطلاع رسانی خواهم کرد. خب این هایی که در واقع بیاد انتقال سفارشه رو ببینید، این تاییدیه رو که گرفتید شما میتونید ورودیت رو داشته باشید. مخصوصا توجه بکنید دوستان، این سقف بعد که این دهانه تشکیل بشه، وقتی قیمت میخواد بیاد بشینه روی این دهانه، از اینگالف محدوده 38 بیاد، یعنی از رد شدن و شکست شدن محدوده 38 بیاد، بعد بشینه روش و به راحتی، حالا اگه زیرش هم اومد خیلی مهم نیست چون از اینگالف داره میاد. اوکی، چون داره از اینگالف میاد اینجا یا هانت نقدینگی میتونیم داشته باشیم و ادامه حرکت رو بتونیم ازش ببینیم، اونجوری خیالمون راحت میشه. این یه مدل، اوکی، این یه مدل که پاس تا محدوده 52 باز خواهد شد، 52 بشکنه 62 بشکنه 73 و 73 اگه بشکنه ما میتونیم به امیدوار باشیم به سقف. الان این داره یه رالی بیس رالی تشکیل میشه، به شرطی که زیر 22 نزنه. ما حتی اینجا تشکیل اینر رو میتونیم ترید بکنیم. من توی اون ستاپ 27 ستاپ عجوبه یک ستاپی دارم به نام ستاپ تشکیل اینر، اونجا میتونید ازش استفاده بکنید. اون ستاپ ها حتما برای ترید مناسبه، حتی برای اثبات هم میتونه برای شما مناسب باشه. اما بریم ارز بعدی و ارز آخر، ارز کت هستش. من اینجا سرچش بکنم کت
کت رو هم داشته باشیم، در واقع کت که میو هست، کتس. خب بریم کت ببینیم چه شرایطی داره دوستان. خب رتبه 3221 هنوز که هنوزه ایشون کتس، جناب کتس از نظر من شیت کوین حساب میشه. هرچند که ببینید کلا اینکه بگیم چه ارزی شیت کوینه چه ارزی شیت کوین نیست کلا سلیقه‌ای هستش، ولی از دیدگاه من یکی از در واقع فاکتورهای من ارزی که داخل مارکت کپ هنوز تعداد سکه‌هاش مشخص نیست شته، چون معلوم نیست چقدر میخواد عرضه بشه، چقدر میخواد، ممکنه هی زیاد بشه هی کم بشه. این تیک آبی رو بگیره که دیگه از بیشتر از این تیک آبیه نتونه تعداد سکه‌هاشو زیاد بکنه. به خاطر همین فعلا به نظر من شت هستی. البته شت بودن خیلی فاکتور داره، ولی از دیدگاه من، یعنی از دیدگاه من نمیخوام بگم این دیدگاه من دقیقاً درسته، ولی بر اساس تجربه خودم این به نظر من شت حساب میشه. اوکی. با توجه به اینکه هنوزم تو بایننس لیست نشده ولی تو صرافی بدی لیست نیست. اوکی. خب تقریبا 1% کاهش قیمت داشته تو 24 ساعت گذشته و مارکت کپ 13 میلیون دلار. بریم ببینیم چارتش تو چه وضعیتی قرار داره. خب همینجور که دارید میبینید هنوز ما سیگنال صعودی شدن این ارز رو دریافت نکردیم. این حرکتش خیلی امیدوار کننده بود، ولی دقیقاً از اونجایی اونجایی که باید میشکست و ما امیدوار میشدیم که دروازه حداقل تا محدوده 301 باز میشه رو نتونست. دقیقاً اونجا فیک اوت زد و اومد این در واقع دراپ رو تشکیل داد. اوکی، ما امیدوار بودیم که رالی بیس بزنه، اما اون بیسه از اینگالف نیومد، چون ما این بیس تبدیل به زمانی به رالی تبدیل میشه که از اینگالف بیاد سقفش. نتونست این کارو بکنه و فیک اوت کرد از یک دروازه ورود به یک پازی که این بالاست و نتونست واردش بشه و اومد کانفرم کرد و اینجا بازم مثل همون، چون این پشت هیچی نداره، اکثر این ارزها الان کفشون مثل همه. یا وایسی ما مینور ماژور ببینیم مثل اون موقع، دیگه تکرار نمی کنم، یا وایسی در واقع یک در واقع ریتست محدوده کفش رو داشته باشیم، تاییدیه دانه رو داشته باشیم. اوکی، حالا اگر بخوایم عددی اعلام بکنیم، اگر قیمت بیاد اینجاها چندین بار واکنش بده، این سقف 25 4 صفر داره دوستان، صفراشو اعلام نمی‌کنم، این 25 بشکنه، من اینو پاک کنم، بشکنه و یه تاییدیه بده، ما امیدوار میشیم بهش. تا کجا؟ تا محدوده 35 هم بشکنه، پاس تا این بالا بازه. پس 35 خیلی مهمه، 35 خیلی مهمه. البته اینجاها احتمالاً اینجاها محدوده 54 یه استاپ داشته باشیم، چون یه پاز کوچیک هم اینجا داریم، استاپ داشته باشیم، حداقل تا اینجا بازه بگیم، اگه این بشکنه تا این بالاست. اوکی. و نقطه عطف این چارت دقیقاً 3073 هستش. تا قیمت اینو نشکونه ما نمیتونیم تارگت های خیلی بزرگتری برای متصور بشویم. ما اگر تارگت سقف رو میخوایم باید 73 بشکنه، 73 بشکنه، حداقل تا اینجا پاز رو داریم 3015 و ادامه حرکت. بعید میدونم، البته نمیشه 100% گفت، چون این حرکت جالبی بود، اما چون کانفرم شده میشه اگر قیمت زیر محدوده 20 بیاد ما میتونیم این محدوده رو براش متصور بشویم. تقریبا میشه گفت محدوده 15 اینجاها میتونه اصلاح داشته باشه، مگر اینکه میگم قیمت بالای 25 قرار بگیره، یا این حرکت ها رو میتونیم اینجاها ببینیم، هم یه مینور ماژور داشته باشیم یا در واقع بیایم یه بار دیگه کف رو تست کنیم و دهانه رالی بیس رالی، تاییدیه رالی بیس رالی. مخصوصا بازم اینجا میتونم بگم این وقتی دهانه تشکیل میشه، این از اینگالف محدوده 35 بیاد، میتونه تاییدیه بده، حتی اگه دیگه زیرش هم بیاد یک هانت بزنه خیالمون راحت، از اینگالف داره میاد و حداقل تا 73 ما میتونیم باهاش همراه بشیم. خب دوستان،
ممنونم تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. بر اساس درخواستی که دوستان دادن من کلیه ارزایی که تا اخیراً ایردراپ شده رو براتون گذاشتم. تحلیلش و ارزی که مد نظرتون هست داخل کامنت ها بنویسید. ما بازم این هفته لایو خواهیم داشت، بررسی لایو بازار. در واقع هم ارزهای درخواستی رو تا اونجایی که زمان داریم میتونیم با هم دیگه تحلیل داشته باشید. منتظر کتاب باشید. چنل تلگرام منو داشته باشید. اونجا هم تا اونجایی که سعی دارم معاملاتی که خودم باز میکنم به صورت سیگنال فیوچرز، البته به صورت تحلیلی قرار میدم. هم اگر خبر جدیدی باشه، داستان جدیدی باشه، اونجا قرار میدم. میتونه بسیار براتون مفید باشه. آرتیم یاش تریدر داخل توضیحات قرار دادم، داخل کامنت ها براتون پین میکنم. روز خوش، روزگارتون طلایی.